سلام، این 50مین برنامه مکس ماندی هست. برنامه‌ای که به عشق شما، برای شماست و برای شمایی که اخبار رو دوست نداری و همه خبرها برای شما خبره بده. من مهران ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا. در خدمتتون هستم با مکس ماندی 27 ژانویه 2025، 50مین مکس ماندی. 50 هفته گذشت، 50 هفته‌ای که ویکندهاش رو اخبار رو نگاه کردم، داستان رو نوشتم، تمام تیم جوون فیلمبرداری و ادیت رو زابرا کردم، نصف شب و شب اینا رو کشوندم توی آفیس که این برنامه ها رو برای شما بسازیم و حالا که 50مین رو ساختیم هممون خوشحالیم. حالم چه خوب بید آی هممون خوشحالیم که صدا داریم، هممون خوشحالیم که برنامه‌های ما رو نگاه میکنید و هممون خوشحالیم که شما رو داریم. خب پس یادتون نره اگر برنامه‌های ما رو دوست دارین و فقط اگر دوست دارید، مطمئن باشین که اون دکمه سابسکرایب رو بزنین، لایکش کنین، برای یکی از دوستاتون بفرستین و حتما اون دکمه زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که هفته بعد مکس ماندی وقتی میاد بیرون شما هم ببینینش. التماس نکن. در قسمت اول مکس ماندی این هفته به موضوع جایگزینی آقای ترودو میخوایم اشاره کنیم، ببینیم مسابقه جایگزین کردن آقای ترودو داره به کجا میره، کیا جدیدن توی این مسابقه وارد شدن و بعدش یه نگاه کوتاهی به آقای داکفورد میندازیم، یعنی همون تدیبر استان اونتاریو که الان در نقش قیصر داره میاد جلو، پاشنای کفشو داره میکشه بالا، میخواد بره به مبارزه با استکبار جهانی. در قسمت دوم برنامه میخوایم به وضعیت نرخ اینفلیشن یا در حقیقت نرخ تورم اشاره کنیم که پایین اومده و اینکه بانک مرکزی چه تصمیمی خواهد گرفت و مورگیج‌های خونه هامون چجوری میشه، برای خرید خونه و فروش خونه چیکار باید بکنیم. و مورد سوم این هفته هم باز همون برنامه در شهر ما است که به جرم و جنایت در شهر تورنتو و اطراف تورنتو کانادا میپردازیم، ببینیم که جدیداً چه اتفاقاتی افتاده. خب در مورد مسابقه رهبری حزب لیبرال که قرار شده که 9 مارس امسال انجام بشه، فعلا به نظر میاد که آقای مارک کارنی پیشتاز هستش اونجوری که من میبینم، چون چند تا از وزیرای کابینه آقای ترودو هم رفتن پشت آقای مارک کارنی، به قول معروف ایندورس کردن ایشونو، یعنی گفتن که ما به ایشون رأی میدیم، من جمله آقای شان فریزر و چندین وزیر دیگه. نفر دوم هم که خانم کریستیا فریلند هست همچنان و چندین نفر دیگه هم به این مسابقات اضافه شدن. خانم کریستیا فریلند و آقای مارک کارنی هر دوشون از مواضع مالیات کربن عقب نشینی کردن و گفتن یواش یواش ما صدای مردم را شنیدیم. از اون ور مکس ماندی رو هم دیدیم، چون مکس ماندی هم خیلی در مورد کاربن تکس صحبت کرده بود، برنامه ساخته بود. اینه که ما تصمیم گرفتیم که اصلا این مال کاربن تکس رو کنسل کنیم، بیایم بیرون. از اون ور خانم کریستیا فریلند که خودش مالیات کپیتال گین رو برده بود بالا، ایشون هم عقب نشینی کرد، گفت اصلا کی گفته کی مالیات کپیتال گین رو برده بالا؟ من کی؟ مثلا من نبودم که. خلاصه من نبودم، دستم بود، تقصیر آستینم بود. ایشون هم عقب نشینی کرد از اون موضوع و گفتش که آقا مالیات کپیتال گین رو هم ما برمیگردونیم به حالت اولش. And Liberal leader contender Chrystia Freeland appears to be changing her stance on the capital gains tax. Yeah, as finance minister, she introduced the measure in last April's budget to increase the capital gains inclusion rate. At the time, Freeland defended the increase as a way for more well-off Canadians to contribute to the government's spending agenda. Well, now a source close to Freeland tells CTV News she would scrap that tax hike if she wins the leadership race. The source also says her shifting stance is because of the re-election of U.S. President Donald Trump and the changing economic reality. در مورد مالیات کپیتال گین بایدتون باشه ما یه برنامه ساختیم که اون ورودی اون برنامه رو من خودم خیلی دوست دارم، به زورم که شده امروز تو این برنامه میذارمش که دوباره ببینینش. سلام، شما؟ من فوق دکترای فیزیک کوانتوم تو زمینه شتاب دهنده ذرات کرمچالای هسته‌ای هستم. چقدر داری؟ راستش من کارآفرینم، بیشتر از 100 نفرم استخدام کردم، صاحب چند تا ثبت اختراع هم هستم که وارد بازار شده. یه خونه دوم داشتم که فروختم، بهم گفتم بیا اینجا مالیاتشو پرداخت کنم. کارآفرینی هم شد کار. آنترپرنوری، خونه فروختی، گلک کردی فروختی. بده بیاد. چیو یعنی چی؟ پول زور بده بیاد. پول چی میخوای؟ پول زور بده، پول پولتو بده گم شماره امریکا. تو رو چه به کره مریخ؟ جات اینجا نیست، ما شما رو نمیخوایم.
سلام علیکم. به به، چیکاری پسرم؟ والا من هیچ کاره، تازه دیشب سفینمون نشسته اومدم خدمت شما. به آفرین، خیلی خوب خیلی خوب. سوادم داری؟ نه هیچ بی سواد. آفرین، خیلی خوبه. خیلی پول داری؟ شما پولم ندارم هیچ. اصلا عالی، بهتر از این نمیشه. سابقه کار چی عزیزم؟ سابقه کار که هیچی، فقط ماشین دزدیه که تو 3 سوت برات رنج روور میقاپم مثل باقلوا. اوکی اشکال نداره، اونو من علامت بذارم. خب شما همه شرایط رو دارین، چون سواد که ندارین، پول که ندارین، سابقه کار که ندارین. حالا اون دزدی هم با اون سابقه که داریم ما ندید میگیریم، چون ملاک ما حال افراده. امروز که شما در حال دزدی نیستی مشکلی نداره دیگه. حالا دزدی هم کردی ولت میکنن، نگران نباش، 3 سوت میای بیرون. شما واجد شرایط خونه هستین، خونتون 6 ماه دیگه آماده میشه. در این مدت 6 ماه یه هتل 5 ستاره بهتون میدیم. هتل استخر داره، ماساژ داره، سونا داره. صبح به صبح یه دونه رویس رایز میاد دم در هتلتون، میبرتون کارهای خریدتون انجام بده. $400 مریخی هم هفته‌ای بهتون کمک هزینه زندگی میدیم. و اگه سوالی چیزی داشتین حتما با خودم تماس بگیرید. از شما در نکنه. این پولم یه احمق کارآفرین قبل شما اومده بود اینجا، مالیات کپیتال گینش رو داد، اینم بعد رو به بخال شما. از شما در نکنه. میگم پول رو زمینم پیدا می‌کنی میشه. ممنونم. خواهش میکنم. به مارس خوش آمدید. ویلکام تو مارس. اما رهبر حزب محافظه کار آقای پیر پالیو میگه اصلا این مالیات کپیتال گینی که پارسال تابستون دولت گذاشت این هنوز به تصویب مجلس نرسیده. اداره مالیات کانادا یعنی CRA شروع کردیم پولا رو از مردم گرفتن. الان که مجلس تعطیل شده رفت برای انتخابات بعدی و هم دارن زیرش میزنن مالیات کربا، میگه اصلا ما این کار CRA کار غیر قانونیه، مردم پول زور داریم میگیرید. پول بده. پول چی میخوای؟ پول زور بده. پول. و رسما شده که آقا دارن پول زور از مردم میگیرن طبق قانونی که هنوز تو مجلس تصویب نشده. اینا بدو پیش رفتن دارن پول رو میگیرن. حالا اگه بخوای پول رو پس بگیری ببینیم چیکار میخوان بکنن، چه جوری میخوان پول رو پس بدن. First of all, the capital gains tax increase will make Canada one of the most highly taxed jurisdictions for investment in all of the developed world. So, it's very simple. Capital goes where capital grows. And it can't grow when you've got the highest taxes on investment anywhere. And it's going to kill 400,000 jobs, this tax increase, according to C.D. Howe. That's why I will reverse the tax increase. Your question was about how CRA is enforcing it, even though it never passed Parliament. Yeah, Chrystia Freeland announced it, she introduced it, but it never got voted on. Right. And yet the tax collectors are implementing it. This is insane. And it should be illegal. The 800-year-old tradition of parliamentary democracy, going back to the Magna Carta of 1215, is that the Crown cannot tax what the people have not voted. It's very simple. No taxation without representation. That was the reason for the American Revolution. The Tea Party in Boston was that the Englishmen who were living in America didn't want to pay a tax that they had not voted for. So that, like, this is hundreds of years of tradition that they're violating by imposing a tax that no one has voted on. It's totally illegal, and it's not the first time. When COVID started, Chrystia Freeland and Justin Trudeau tried to pass a law allowing them to have unfettered ability to raise any tax to any level at any time for any reason without a vote in Parliament, which tells you exactly what their agenda is. They think all your money is their money. That is the hardcore socialist mentality that they have. It is very dangerous. It is destructive to our economy, and it's why so many people are so poor. When I'm Prime Minister, it will end. I will be cutting taxes, massively cutting taxes, and I will be cutting bureaucracy. You mentioned bureaucracy? I will be cutting bureaucracy. We don't need so many costly bureaucrats. We're going to slash the bureaucracy, and we're going to slash the consultants and all the money that's being wasted in this big, fat, morbidly obese government. اون موقع ما میگفتیم که بابا یه بچه دبستانی هم میفهمه که اگر مالیات کپیتال گین رو بالا ببرین، از اون چیزی که هست از 50% بکنینش در حقیقت 2/3،
این کاری که اتفاقی که میفته اینه که با مردمی که اینجا کارآفرینن دارن بیزنس درست میکنن و در حقیقت سرمایه گذاری میکنن که بیزنس درست کنن، پولاشون رو برمیدارن از این کشور میرن و نتیجه هم این شد که داریم میبینین همه الان دارن میگن که اصلا کی بود، اصلا کی گفته مالیات این چرا باید بره بالا، همه از این موضوع عقب نشینی کردن. ولی اون موقع که تو کابینه آقای ترودو بودن بدو میومدن میکروفون دستشون میگرفتن کنفرانس خبری میذاشتن که به به ما مالیات کپیتال گین رو بردیم بالا. اینی که موقع رای دادن یادتون نره کیا این حرفا رو میزدن الان حرفشون برعکس شده. به غیر از خانم فریلند و آقای مارک کارنی با 5 نفر دیگه داریم که در حقیقت دارن برای رهبری حزب لیبرال و نخست وزیری دارن رقابت میکنن. از این 5 نفر 2 نفرشون هندی هستن، یعنی از اصل و نسبشون از کشور هندوستان یا در کشور هندوستان به دنیا آمدن. مثل امریکا اونجوری نیستش که رئیس جمهور حتما باید در خاک امریکا به دنیا آمده باشه. در کانادا نخست وزیر بیرون کانادا به دنیا آمده باشه اگر که رأی بیاره میتونه نخست وزیر بشه، تا اونجایی که من میدونم. اگر نه اینا نمی اومدن برای رهبری حزب لیبرال مسابقه بذارن. ولی این 2 نفر که از هندوستان هستن اینا کیان؟ نفر اول آقای چاندرا آریا هستش. Nepean MP Chandra Arya is the second Liberal to announce he wants to replace Prime Minister Justin Trudeau as leader. I'm running to be the next Prime Minister of Canada, to lead a small, more efficient government, to rebuild our nation and secure prosperity for future generations. How's your French? No. No? No French? No French. Okay. The Liberal Party of Canada is the party of official bilingualism. It's going to be a tough one. I don't speak French either, so you know. The point is that whether the Quebecers or English Canadians, it's not the language that matters, it's what is that they deliver to them. But the language matters very much in Quebec. No. At the end of the day, Quebecers see who delivers what. You know, we have English-speaking, French-fluent Prime Minister for all the time. One of the things that matters to Quebecers are being a sovereign country, a sovereign republic. Yeah. And which Prime Minister has ever talked about that? Mr. Arya, if you're going to run for Prime Minister, I mean, you have to know that the French language matters and the French it matters in Quebec. Trust me. Profoundly. Trust me. At the end of the day, for French Canadians and English Canadians, the matters most is that how the children and grandchildren are going to prosper in this country. That is the thing that matters. Okay. و نفر دوم خانم روبی دالا هستش. You've been away from politics for more than a decade. Why return now and think the right way to return is to become Prime Minister? Well, first of all, I think I share the anger and the frustration of thousands of Liberals across the country because the Liberal Party of today is no longer the Liberal Party as we knew it. I've been volunteering, with the Liberal Party since the age of 14. I've dedicated so much of my life to public service, and over the last 10 years, it's almost become a one-man show. And when I took a look at all of the candidates that were running, I just found it ironic that all of the people that are running as candidates wanting to be the leader have spent the last 10 years creating and developing all of these policies, that they're actually trying to undo now. من البته دیگه توضیح ندارم بدم، دیگه بقیه‌اشو خودتون میدونید. اما این کجا و آن کجا، این کجا و آن کجا. 3 نفر باقی مونده بعدی رو هم ان در مکس مانده بعدی بهتون معرفی میکنم. اما تدیبر استان اونتاریو آقای داکفورد یواش یواش به این نتیجه رسیده که آقای ترامپ پشتش گذاشته که اقتصاد کانادا رو نابود کنه و این کشور رو به زانو در بیاره که بشه ایالت 51 امریکا. و ایشون هم به قول کانادایی‌ها نقش کاپیتان کانادا رو گرفته، یا به قول خودمون نقش قیصر رو میخواد بازی کنه. ایشون از این فرصتی که فراهم شده که ترس افتاده بین کانادایی‌ها که در مقابل کانادا چیکار باید بکنن، گفت یه استفاده‌ای بکنم، حالا که اینجوری همه نگرانن و ترس دارن، یه انتخابات زود هنگام تو استان آنتاریو برقرار کنم که حالا که من رأی دارم و خیلی هم طرفدار من هستن، همین الان تا 4 سال دیگه در حقیقت نخست وزیریمو یا پریمیری بودنم رو تثبیت کنم. در نتیجه ایشون اعلام انتخابات زودرس کرد که فکر میکنم اوایل فوریه امسال باشه، یعنی در حقیقت تو همین 1-2 هفته آینده ما باید یک انتخابات دولتی در استان آنتاریو داشته باشیم که پریمیر استان رو تعیین کنیم، که فکر میکنم که کاملا واضح که آقای داکفورد نفر اول خواهد شد، برای اینکه اگر غیر از این بود اعلام انتخابات زودرس نمی‌کرد. البته سیاستمداران قدیمی کانادا میگن که هر وقت در سطح فدرال دولت‌های کانزرواتیو سر کار بودن، استان آنتاریو
دولت‌های لیبرال سر کار بودن. اگر یادتون باشه زمان دولت آقای هارپر مثلا دالتون مگنتی بود، خانم کاترین وین بود نخست پریمیر استان آنتاریو، ولی در دولت فدرال در حقیقت کانزرواتیوها سر کار بودن و اینجا لیبرالا بودن و برعکسش. یعنی وقتی که دولت‌های لیبرال سر کار هستن، دولتی مثل دولت آقای ترودو که در 9 سال گذشته هستش در استان آنتاریو، دولت آقای داکفورد که کانزرواتیو هست سر کاره. اینه که آقای داکفورد از اینم میترسه که احتمالاً اگر تو انتخابات بعدی دولت کانزرواتیو بیاد سر کار، سریعا رأی مردم اونتاریو عوض خواهد شد و به لیبرال رأی میدن. برای همین میخواد انتخابات زودرس بذاره که خیالش راحت باشه که 1 تا 4 سال دیگه ایشون نخست وزیر استانی هست و تا 4 سال دیگه که قراره با ترامپ دید کنن ایشون قدرتشو داره. اما در قسمت دوم برنامه به این موضوع میخوایم اشاره کنیم که هفته آینده یعنی 3 فوریه که ما مکس ماندی میسازیم، احتمالاً آقای ترامپ 25% تعرفه بر کالاهای وارداتی از کانادا گذاشته و این ظاهراً برنامه‌ای است بسیار جدی که میخواد این کارو بکنه و اگر این کارو بکنه در حقیقت نظر اکثر کارشناسا فشار سنگینی رو به اقتصاد کانادا وارد میکنه. اگر بدونید مثلا جمعیت ما حدود 40 میلیونه، امریکا 350 60 میلیون، هر چقدر حدود 10 برابر بزرگتره، حتی اقتصادشون هم 10 برابر از ما بزرگتره. در نتیجه اگر که اونا به روی کالاهای کانادایی تعرفه بذارن و در مقابلش هم دولت کانادا قراره که بر کالاهای امریکایی تعرفه بذاره، فکر کنین که این فشارها چقدر طول میکشه. یعنی هر فشاری که اونا 3 ماه رو ما بیارن، در حقیقت هر تعرفی که اونا 3 ماه نگرش دارن، ما 3 ماه به اونا فشار میاریم و در مقابلش 30 ماه به ما فشار میاد در عرض 3 ماه. یعنی در حقیقت هر فشاری که ما به اونا میاریم، اونا فشارشون 10 برابر رو ما خواهد بود. اگر فقط این تعرفه 3 ماه 6 ماه بمونه، ما به اندازه 30 ماه تا 60 ماه ضرر خواهیم کرد تو کانادا. حالا ببینیم که واقعا دولت فدرال و دولت‌های استانی چیکار میخوان بکنن. این تنها موردیه که تقریبا تمام استان‌های کانادا و دولت فدرال کانادا و حزب‌های مخالفش همه با همدیگه هم بسته مخالفش هستن و دارن فشار میارن به دولت آقای ترامپ که این تعرفه ها رو اجرا نکنه. فقط خانم پریمیر استان آلبرتا هستش که ایشون به خاطر اینکه میگه نفت و گاز در حقیقت شاهرگ حیاتی ماست، من داخل این بازی تحریم های شما نمیشم، که یه خورده هم به نظر میاد که خودخواهی استانی ایشون باشه. ولی حتی رهبر حزب محافظه‌کار کانادا آقای پیر پالیو هم پشت ایشون رو نگرفت، آقای داکفورد هم رهبر در حقیقت حزب محافظه‌کار استانی پشت ایشون رو نگرفت و من نمیدونم چه اتفاقی داره در داستان سیاسی ایشون با آقای ترامپ و آقای کوین اولری میفته که ایشون یه خورده خودش رو جدا کرده. حالا ببینیم که در آینده‌ای که میاد این تحریم ها چجوری میخواد برقرار بشه. خبر خوش، نرخ تورم در ماه دسامبر یعنی در شب عید کریسمس ما 1.8% شد. یعنی افتاد زیر 2% که در حقیقت بانک مرکزی نگاش میکرد، میگفت آقا 2% هولوش 2% باید باشیم. حالا رفتیم زیر 2%. All right, let's start with the inflation story in this country. For the first time since 2019, inflation stayed within the central bank's target range for a full year, a mark of achievement for policymakers ahead of a potential tariff war that threatens to derail that progress. Just to recap, the consumer price index in this country ended 2024 with a second consecutive monthly deceleration. It was up 1.8% on a yearly basis in December. That was down from 1.9% previously, according to Stats Canada. در تاریخ 29 ژانویه 2025 که چند روز دیگه هستش، یعنی همین اگه اشتباه نکنم چهارشنبه هستش، امروز ما 27 فردا 28 چهارشنبه 29 چهارشنبه ساعت 10 صبح بانک مرکزی اولین باری هست که میخواد نرخ بهره رو اعلام کنه که آیا تغییر خواهد داد یا نخواهد داد. به قول خیلی از کارشناسا با توجه به اینکه نرخ تورم پایین اومده و اقتصاد کانادا فعلا خیلی ضعیف هستش، باز هم بانک مرکزی 25 صدم دیگه نرخ بهره رو میاره پایین. جهت اطلاعاتون در سال گذشته 3 بار 25 صدم بانک مرکزی آورد پایین، 2 بار 0.5% آورد پایین، یعنی 1.75% آورد پایین نرخ بهره رو. حالا این 25% دیگه هم بخوره روش میشه 2%. انگار که نرخ‌های بهره رو 2% از
سال 2021 آوردن پایین که خبر خوبیه برای خریداران بار اول، خریداران بار اولی که دارن خونه میخرن، چون نرخ بهره اومده پایین، خونه دیگه افوردبل تر میشه، بازار مسکن داره راه میفته. ولی هنوز همچنان تحریم های ترامپ پشت سرمون هست، اون بالا داره میچرخه. و اینکه برای اولین بار در چند سال گذشته نرخ بهره مورگیج های، یعنی وام های مسکن با نرخ بهره شناور با نرخ بهره ثابت برابری خواهد کرد. یعنی مورگیج های وریبل با مورگیج های فیکس تقریبا نرخشون یکی خواهد شد و از این به بعد هر نرخ بهره‌ای که پایین بیاد، مورگیجایی که با نرخ شناور هستن ارزونتر از مورگیجایی میشه که با نرخ فیکس گرفته میشه. اینه که اگه قصد خرید خونه داری، قصد فروش خونه داری، قصد وام مسکن داری، میتونی با شماره 416 880 6834 که روی صفحه هست تماس بگیری، یا بری وبسایت meetmax.ca در تایمی که خودت وقت داری و راحت تر هستی و در روزی که خودت راحت تر هستی میتونی با من 1 ساعت مشاوره رایگان به صورت آنلاین یا به صورت حضوری بوک کنی. ما یک تیم 8 نفره هستیم که از A to Z یا در حقیقت 0 تا 100 خرید مسکن رو برای شما در حقیقت انجام میدیم. یعنی که از لحظه‌ای که تصمیم میگیری خونه میخوای بخری، ما دونه به دونه شما رو راهنمایی میکنیم تا روزی که شما کلیدت رو بگیری همراه شما هستیم و هیچ وقت تنهاتون نمیذاریم. در بخش در شهر 3 تا موضوع هستش. موضوع اولش اینه که پلیس یورک ریجن تذکر داده که حواستون باشه به تصادفات ساختگی، که وقتی یه جای خلوتی هستین، شب تاریک، هیچ کس نیستش و سر یه استاپ ساین شما وای میستین، ماشین عقبی میاد یه دونه آروم یه تقه میزنه به شما به هوای اینکه ببینید چه اتفاقی افتاده پیاده میشی، اسلحه میذارن خفتت میکنن، سویچ ماشینتو میگیرن، ماشینتو میدزدن. اینه که خیلی حواستون باشه تو اینجور اتفاقات سریاسر کلیدای ماشین در ماشین رو قفل کنین، نذارین کسی بتونه در ماشینتون رو باز کنه، زنگ بزنین و به پلیس گزارش بدین که چه اتفاقی افتاده، ببینیم پلیس چیتون چی میگه. Here's the situation, right? You're at a stop sign or a stoplight, someone comes up, hits you from behind, you get out to, check for damage, and then what happens? Well, you're completely right, Bakari. It's just that scenario exactly. You're stopped and there's a small fender bender. The biggest thing that we're looking for is in that spot for people to slow down. In these circumstances, oftentimes people do exactly what anyone would do when they're in a minor collision. They get out to look for the damage. And this is where we're seeing one of two things happening. The first is where they're being approached, often by armed suspects that then steal the vehicle by force. Or in some cases, they'll actually distract the driver while somebody else walks around, gets in the driver's seat, and takes off from the car. It's nothing new. We've seen this time and time again, but it is something that we've now seen 4 times since the start of November, and it's just showing that this is reemerging. It's something that we've had quite a bit in 2023 and is by no means gone, but we do want to make sure we're putting it out to the public to let them know exactly what's going on and what they can do to keep themselves safe. مورد دوم این بود که یک آقای دم یه خونه میره توی خیابون توی مارکام، محله مارکام، و همونجور که فیلمشو میبینین این خانم میاد بیرون با این آقایی که لباس کانستراکشن کانال تنش بوده صحبت میکنه و بعد از چند دقیقه این آقا اسلحه رو در میاره و شروع میکنه به صورت بسیار ناشیانه شلیک کردن به این خانم که خوشبختانه ایشون خانم زنده هستش و ایشون صدمات جزئی دیده و به بیمارستان منتقل شده و زنده هستش. Yeah, Bakari and CJ, we're on Lee Avenue, which is up in Markham. The house that was involved in this is the brown brick house directly behind me here. Police say that at 5:30 yesterday evening, the victim, a woman, came out to speak with the suspect, and they had a rather unusually long, lengthy conversation. After the conversation was over, the suspect then took out a gun and he shot the woman who was walking back into her house. So we're showing you the surveillance video. I would suggest that this guy is not familiar with the firearm. You look at how he's standing, you look at the way the recoil comes back in the gun without control, and you look at his grip. Not to mention the fact that she wasn't too far away from him, and he clearly missed at what he was trying to do. So it appears to me as though this, in fact, was a very amateur attempt, but the police have said that it was a targeted shooting. So that suggests that there may have been some motive, and the conversation that the woman had with the suspect will be key for them solving this case and learning about the motive as to what went on. Here's more from York Regional Police, who we heard from earlier on. Let's have a listen. و مورد سوم در شهر این هفته که با هم دیگه میبینیم خیلی جالبه که یه تاکسی که
یک آقایی رو جلو سوار کرده و تو اتوبان داره میره، یه دفعه این مسافر تاکسی میپره روی فرمون ماشین و این ماشین میگیره میکوبونه به تریلی که در کنارش در حرکت بوده و خوشبختانه اتفاق خیلی بدی نمیفته و همشون زنده میمونن و این آقای پیاده میشه و بعداً پلیس دستگیرش میکنن. The viral video shows both interior and exterior angles from the dash of a taxi driving along the 412 in Whitby near Taunton Road. The vehicle is in the far left lane as it approaches a tractor trailer. The 45-year-old man sitting in the front passenger seat of the taxi grabs the steering wheel and crashes into the truck. The man grabs the wheel to hit the truck one more time and then exits the taxi after the driver stops. Well, it happened on Wednesday afternoon. The dash cam certainly speaks for itself. Obviously, the taxi driver himself was absolutely astonished and shocked by what happened, trying to stay in control himself. A very shocking, disturbing situation. The 45-year-old man is facing a number of charges, including dangerous driving, mischief endangering life, and damage to property. There were 4 other passengers. No one was injured during the collision, and police are still trying to determine why this happened. این هم از دیوونه بازی هایی که در شهر تورنتو میفته. به هر صورت امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. تا هفته آینده، خدا نگهدار.